سناریوی حذف محمد علی طاهری و نابودی عرفان کیهانی حلقه توسط رژیم جمهوری اسلامی، تاکتیک‌ها و شگردها. قسمت سوم، سناریوی حذف محمد علی طاهری و نابودی عرفان کیهانی حلقه از طریق مربیان نفوذی و خودفروخته. عده‌ای از مربیان بازداشت شده در دهه 80 به دلایلی از جمله عدم ثبات قدم در مسیر معنویت و همچنین حفظ منافع مادی در ازای آزادی از زندان یا منافع دیگر به عنوان همکار ثابت نهادهای امنیتی در جهت تحریف آموزه‌ها، تخریب و ترور شخصیتی محمد علی طاهری مشغول به کار و تطمیع شدند. هر کدام از این مربیان شاگردان زیادی به گرد خود داشتند و می توانستند با تدریس آموزه‌های تحریف شده و دستکاری شده مورد تایید سپاه به آنها جمعیت قابل توجهی را با آموزه‌های انحرافی تربیت کنند و آنها نیز دهان به دهان این تحریف را گسترش دهند تا در نهایت چیزی از اصالت آموزه‌های حقیقی باقی نماند. کما اینکه محمد علی طاهری پس از آزادی از زندان با وضعیت آشفته‌ای در تحریف آموزه‌ها، شاگردان اغفال شده و بازار کاسبی با عرفان حلقه که همگی نتیجه استفاده سپاه از مربیان نفوذی و خودفروخته بود مواجه شد. گروهی از این مربیان موظف بودند در سناریوی امنیتی گذر از استاد ایفای نقش کنند. سناریویی که یکی از غیر انسانی ترین پروژه های امنیتی در سرکوب اندیشمندان تاریخ معاصر ایران بود. عده‌ای نیز با ادعای پیشکسوت بودن، قدیمی بودن، شاگرد مستقیم خود استاد بودن، وظیفه داشتند شاگردانشان را جهت قبول آموزه‌های انحرافی اغوا کنند. شماری از این مربیان خودفروخته و نفوذی عبارتند از شهناز نیرومنش، فریدون رزماور، گروه امانت طاهر، گروه گنجینه کیهانی، اشرف السادات و منظر السادات کاظمی، ابراهیم آیینه‌وند، حمید قربانی، مهدی جعفری، مزدافر مومنی، رضا ایرانزاد خیابان، زری معافی، شهاب مهرنامی، حمید رضا عسکری و غیره. بعد از اینکه ما فهمیدیم با عوامل نظام جمهوری اسلامی ایران، عوامل امنیتی در ارتباط بودن و با اونها هم به نحوی به لحاظی همکار شدن و با اونها همکاری کردن، ما خودمون اخراجشون کردیم. اسامیشون رو اعلام می‌فرمایید؟ خانم شهناز نیرومنش، آقای فریدون رزماور. شهناز نیرومنش از مربیان بازداشت شده در ازای آزادی از زندان در وسعتی بی حد و مرز تن به همکاری با نهادهای امنیتی داد. سرسپردگی او به این نهادها در حدی بود که محمد علی طاهری در مجموعه کتاب خاطرات من، یک کتاب مستقل به نام از خیانت تا وقاحت شهناز نیرومنش را صرفاً به بررسی خیانت‌های این شاگرد اخراجی اختصاص داد. نیرومنش در راستای اجرای سناریوهای امنیتی گذر از استاد و مصادره آموزه‌ها دقیقاً مطابق با طرح و نقشه مؤسسه امنیتی تروریستی بهداشت معنوی جزواتی جعلی در اختیار مأموران قرار داد تا قاضی با استناد به این جزوات حکم اعدام محمد علی طاهری را صادر کند. او اولین کسی بود که این حرف را در دهان نهادهای امنیتی قرار داد که مربیان در عرفان حلقه جن به جان مردم می‌اندازند. با گسترده شدن بعد رسانه‌ای پرونده محمد علی طاهری و افزایش تلاش‌های همه جانبه بین‌المللی برای آزادی ایشان، نهادهای امنیتی برای منحرف کردن این مبارزات، شایعه کشته شدن محمد علی طاهری در زندان را از طریق شهناز نیرومنش منتشر کردند تا ضمن ایجاد دودستگی و یأس و ناامیدی در مجموعه، تلاش‌ها برای نجات ایشان از زندان متوقف و مسکوت شود. و شرط استاد عشق حتی یک لحظه دست از تلاش بر نخواهیم داشت. او با اتکا به اینکه مورد اعتمادترین شاگرد محمد علی طاهری بوده
لیست حلقه‌های مندرآوردی را در کانالش منتشر و آموزش می‌داد تا افراد زیادی را از اصالت آموزه‌ها دور و گمراه نگه دارد. نیرومنش در کانال تلگرامیش به طور مستمر اخبار جعلی مبنی بر کشته شدن محمد علی طاهری در زندان و جعلی خواندن اخبار اعتصاب غذای ایشان منتشر می‌کرد و وکلا و خانواده محمد علی طاهری را همدست نهادهای امنیتی معرفی می‌کرد تا طبق سناریوی از پیش تعیین شده صدای مبارزه استادش در زندان را خاموش کند و خود برای اجرای سناریوی امنیتی تحریف و نابودی عرفان حلقه جانشین محمد علی طاهری شود. خانم نیرومنش، آیا این درسته که شما نفر بعدی بعد از آقای محمد علی طاهری هستید در این جریان موسوم به عرفان حلقه؟ فکر مصادره بودن، به فکر این بودن که از این نمد چه کلاهی برای خودشون میتونن درست بکنن، به قیمت این که بیان اسم منو از محافل بین‌المللی حذف کنن، بگن اصلا ایشون مرده. یعنی درست زمانی که نهادهای امنیتی در سالهای 1393 به بعد در زندان به محمد علی طاهری می گفتند پس از آنکه تو را اعدام کردیم قرار است شاگردان خودت از جمله نیرومنش و رزماور که در قبال آزادیشان حاضر به همکاری با ما شده اند پروژه گذر از استاد را اجرا کنند و پس از آن حتی اسمی هم از تو باقی نخواهد ماند. اون همون پروژه گذر از استادی که از سال 93 اونجا به من گفتن که ما همچین پروژه‌ای هست تو هم که اعدام میکنیم میری و بقیه هم که ظرف 1-2 سال طی این پروژه دیگه اسمی ازت نمیمونه. من میگفتم خب من که برای اسم که این کار رو نکردم. فریدون رزماور، ادای دین و خوشخدمتی فریدون رزماور، دیگر مربی اخراجی این مکتب به نهادهای امنیتی، او را به جایی رساند که حاضر به همکاری در نقشه ترور محمد علی طاهری شد. او قویاً اراده کرده بود که استادش زنده از دست نظام بیرون نیاید. پس از آزادی محمد علی طاهری از زندان در شرایطی که عوامل امنیتی برای اجرای نقشه ترور ایشان چه در زمان حصر خانگی و چه پس از مهاجرت اجباری به کانادا مترصد فرصت بودند، فریدون رزماور با اصرار غیرعادی به ایشان مبنی بر پذیرش ملاقات با فردی که به ادعای رزماور قرار بود نامه‌ای محرمانه را تحویل دهد، تلاش کرد محمد علی طاهری را به مکانی بکشاند تا ماموران امنیتی نقشه ترور را عملی کنند که با انصراف محمد علی طاهری از ملاقات با این شخص این نقشه عملی نشد. رزماور در پی اشتهای سیری ناپذیر برای کسب منافع مادی در زمان اسارت استادش با سوء استفاده از غیاب ایشان به دروغ مدعی شد رسالت ویژه از سمت استاد دارد تا بتواند تا جای ممکن در تحریف آموزه‌ها و سوء استفاده از پتانسیل مجموعه تخلف و سودآوری کند. او با زیر سوال بردن فلسفه سوگندنامه و بی‌معنا جلوه دادن آن اقدام به تدریس دوره‌های مندرآوردی زیادی از جمله حریم شناسی، رسول شناسی و غیره کرد که یک انحراف سیستماتیک را رقم بزند. این شاگردها همگی از اتاق فکر نهادهای امنیتی بیرون می آمد و رزماور یکی پس از دیگری آنها را اجرا می کرد. همونطور که هر روز شاهد هستید بعد از اون تهاجمات دهه گذشته و ناکامی از متوقف کردن این قضیه عوامل حالا نیروهای امنیتی و اینها در شکل‌ها و قالب‌های مختلفی که به طور عموم در شکل و شمایل خود ما و عضو مجموعه و اینها با نام‌های مختلف و شناخته شده و ناشناخته و فیک و اینا مثل امانت طاهر و نمیدونم اینها به نام‌های خود ما اومدن که درون ما و از درون ما رو متلاشی بکنن. ما هم که همونطور که از پس حالا همه اون جریان‌های ناحق تونستیم همه مجموعه بایستند و یک دهه واقعا حماسه آفرینی بکنن. هر کسی در جای خودش. الانم مسلماً اینطور نخواهد بود که با یه چند نفری از میدان به در بریم و
مجموعه رو به عنوان نمد در اختیارشون قرار بدیم که از اون برای خودشون کلاه درست کنن و اهداف خود و اربابانشون رو فراهم بکنن. و مسلماً ما در قبال اشخاص و افراد و گروه ها، حالا حتی فیک هم که هستن، همینطوری نگاهشون نخواهیم کرد.